بیننده ها و دنبال کننده های عزیز سلام. امیدوارم در حالی که بیننده ما هستین سرشار، صحتمند و سرحال باشین. من سحر مقصودی در اولین قسمت برنامه نکست استاک شما را خوش آمدید میگم. در نکست استاک ما میزبان دختران و زنان افغانی خواهیم بود که توانستند با استعداد، توانایی و درایت خویش تغییرات مثبتی را در جامعه ما به وجود بیاورند. این برنامه زمینه شریک سازی قصه های زندگی آنان از چالش ها و تا فرصت هایشان خواهد بود و امیدوارم که شما هم ما را در این مسیر همراه باشید. در برنامه امروز ما میزبان بانو مریم معصومی، دانش آموز و محصل اسبق لیسه عالی معرفت و همچنان دانشگاه کابل و همچنان همکار گروه موسیقی سا خواهیم بود. با سقوط کابل و برگشت دوباره طالبان به قدرت در 15 آگوست سال 2021 میلادی، مریم در هماهنگی و مدیریت انتقال یک گروه بزرگی از مهاجرین از افغانستان به پاکستان و در نهایت به کانادا نقش مهم و چشمگیری را ایفا نمودند. و ما هم امروز مریم را از شهر ساسکاتون کانادا با خود داریم و قرار است تا در مورد مریم، خاطرات مریم از سقوط کابل، چالش‌ها و فرصت‌های شروع یک زندگی جدید در کانادا را از دید مریم بیشتر بدانیم. مریم جان خیلی خوش آمدین به برنامه ما و تشکر از اینکه دعوت ما رو پذیرفتین. سلام سحر جان، تشکر از اینکه مرا در این برنامه دعوت کردین و یک سلام گرم بهاری به تمام بینندگان عزیز که از این صفحه مرا بیننده هستند. جان سپاس. مریم جان بیاین که از گروه موسیقی سا در لیسه عالی معرفت و نقش شما در گروه آغاز کنیم. میشه بر ما بگین که گروه سا چه وقت و در کجا به فعالیت آغاز کرد؟ چند عضو داشت در ابتدا؟ و ترانه‌های گروه سا بیشتر روی کدام بخش‌ها و موضوعات متمرکز بود؟ میشه کمی هم در مورد این بگین که این گروه در کجا و در کدام برنامه‌ها بیشتر اجرا می‌کردن؟ گروه سا اول که ما در گروه ترانه‌خوانی معرفت داشتیم، بعداً گروه سا در سال تخمیناً در سال 2015 یا 2016 تأسیس شد به حمایت دکتر سمیع حامد که فعالیت‌های خود بیشتر ما اول از مکتب معرفت شروع کردیم، بعداً که یعنی مشهور شد گروه سا، بعداً می رفتیم در تلویزیون طلوع، تلویزیون ملی، تلویزیون‌های دیگر هم ما را دعوت می‌کردن که ترانه بخوانیم و معمولاً ترانه‌ای که می سراییدیم معمولاً در مورد توانمندی زنان، در مورد صلح، در مورد تعلیم و در مورد آزادی و امی چیزا بود. مریم جان میشه در مورد محتوای تولیدی گروه سا هم بر ما بگین؟ محتوای تولیدی گروه سا در سالهای اخیر روی موسیقی سازی درس‌های مکتب برای صنف‌های ابتدایی در افغانستان خیلی نقش موثری را داشت و ترانه ضرب زبانی یکی از ترانه‌های مشهور گروه سا بود که اکثریت کودکان خردسال حداقل در کابل یک بار را شنیده بودند. میشه در مورد این بگین که به نظر شما موسیقی تا چه اندازه‌ای میتونه در زمینه آموزش مفید واقع شود؟ معمولا آهنگایی که ما اجرا میکردیم دکتر سمیع حامد نوشته میکرد و استاد نثار که مسئول بخش موسیقی بود، اونا میگرفتن تنظیم و ثبت و دیگه کارهای موسیقیش پیش میبردن و ترانه‌های معرفت کلن همیشان تقریبا آموزشی و آموزنده بود و نه تنها مکتب معرفت اجرا میشد، بلکه دیگه مکاتب هم ترانه‌های گروه سا را پلی میکردن. مثلا در وقتی که لاین صبحگاهی داشتیم اونجا پلی میکردن و با خیلی شوق و علاقه همگی تکرار میکردن و یاد میگرفتن و موضوع آهنگی که آموزشی بود مخصوص کودکا بود، چون اونا معمولا در جریان درس که از طرف استاد میگیره به صورت آهنگ خوبتر یاد میگیرن. همزو خاطر بیشتر ما فوکس ما در مورد مثلا ضرب زبانی دیگه اقسام مختلف از همچین شعرها بود. بسیار عالی. پس مریم جان اگر موافق باشی با هم بریم یک قسمتی از اجراهای گروه موسیقی سا رو با هم ببینیم و دوباره برگردیم.
زیبا، بدون شک یه آهنگ یکی از زیباترین آهنگ‌های مکنی است که توسط نسل نو افغانستان اجرا شده. میشه در مورد این اجرای کمی بر ما بگین چه کسانی در تهیه این پارچه نقش داشتن و در کجا اجرا شد؟ شعر از این آهنگ دکتر سمه نوشته کرده بود و تنظیم موسیقی و ثبت موسیقیش در یک استودیوی بیرونی داشتیم ما. کسی به نام مشل بود، او ثبت کرده بود و همونجا رفته بودیم. بازو یک ویدیویی از پشت صحنه ثبت آهنگ جنگ بمان وطندار داشتیم، یعنی عید مبارک. و یک روز خیلی خوب بود. امیال که را پلی کردین بخی یاد امور روز افتادیم. رفته بودیم اونجا، همگی خیلی خوشحال بودن و نزدیک به عید بود و این آهنگ هم برای تلویزیون طلوع ساخته بودیم و این را اونجا اجرا کردیم در روز عید لایف. و اینجا هم که پشت صحنه را گرفته بودن، این ویدیو خیلی یادگاری ماند. خیلی از این خاطرهای خوشی داریم. خیلی عالی، واقعا زیبا بود، خیلی زیبا. مریم جان، میشه همچنان در مورد سفر موسیقی خود بگین؟ از کجا شروع شد و چگونه آغاز کردین؟ اگر کمی در مورد احمد جان شما بدونیم. من موسیقی را زمانی که خورد بودم، همون زمانی که مهاجر بودیم در پاکستان، از مکتب که در پاکستان میرفتیم از همونجا آغاز کردم و ترانه‌های پاکستانی اجرا میکردیم در جشن‌های مختلف پاکستان. و زمانی که افغانستان رفتیم و شامل مکتب معرفت شدم، من در یاد است یک آهنگ هزارگی را خوانده بودیم به نام میله معرفت. 4 نفر بودیم و اونجا استاد حفیظ مرا که دیده بود میگفت تو احساست خیلی خوب است آهنگ، تو باید یک آهنگ تکی را اجرا کنی. بعد یک شعر از نادر پویا بود و استاد نصیر سهرابی کمپوز کرده بود همراه موسیقی و من او را ثبت کرده بودم و در گام 5 جلوه در آینه او را اجرا کرده بودم. صنف نوعی لیسه معرفت بودم و او آهنگ که خواندم، او آهنگ خیلی مشهور شد. بعد از او همگی مرا به نام سنگ مغرور میشناختن و شاگردا، استادا همگی خیلی تقدیر کردن و از او آهنگ خیلی خاطره خیلی زیادی دارم و بهترین آهنگ زندگی من است. خیلی خیلی قشنگه آهنگ. خیلی زیبا. موافق هستین کمی بر ما زمزمه کنین آهنگ؟ چرا که نه. من آن سنگ مغروره ساحل نشینم که میرانم از خویشتن موجها را، خموشم ولی در کف آماده دارم کلاف پریشانه صدها صدا را، کلاف پریشانه صدها صدا را. از گروه سا کمی دور شویم، بریم سمت کابل و حال هوای روزای سقوط. متاسفانه سقوط کابل یکی از خاطرات تلخ برای تعداد زیادی از شهروندان افغانستان به ویژه نسل نو افغانستان بود و رویدادی بود که متاسفانه دستاوردها و رویاهای یک نسل را به یک بارگی از بین برد. میشه بر ما کمی از سرگذشت خودت از این حادثه تلخ بگی و اینکه چگونه خبر شدی که کابل سقوط کرد؟ در همون لحظه های اول وقتی که شنیدی که کابل سقوط کرد و طالبان دوباره برگشتن، چی احساس داشتی؟ چی چیزی به اولین بار در ذهنت خطور کرد؟ آیا ترس؟ چی چیزی بود؟ میشه بر ما کمی بگی در این مورد؟ ما قبل از سقوط در تلویزیون سا به حیث همکار بخش موسیقی کار میکردم و مثل روزای معمولی یا همراه یک دوست همیشه او در یک منطقه میشتیم در آخر کوچه رسالت، یادش بخیر. هر صبح امتو آماده میشدیم، من او پیام میدادم در مسمه که آماده شدی برای که بریم طرف وظیفه دیگه. اما امروز هم بیرون شدیم از خانه طرف کار رفتیم. تقریبا ساعتای 10 و چند دقیقه بود که مسئول مالی ما استاد کاظم پایین آمد در بخش چی بودیم در امی پایین در آدیتوریوم لیسه عالی معرفت.
اونجا بودیم که استاد کاظم آمد که گفته که زود کده کیفایتان بگیرین، از چی که دارین بگیرین برین طرف خانه که طالبا آمده کابل گرفته. او یک خبر خیلی شوک کننده برای همگی بود. همگی ما خیلی شوک شده بودیم، چون هر شهر دیگر که میگرفت ما گفتیم برو کابل نمیگیره، چون اشرف غنی از کل همگی است. هیچ کس باورش نمیشد که کابل هم سقوط کنه. باز خیلی با احساس ناامیدی بایگاه خود گرفتیم ما و معصومه. یعنی مکتب یک وضعیتی داشت، همگی در حال فرار بود، چون هم مکتب داشتیم هم تلویزیون پایینه. شاگردام خیلی وحشت زده شده بودن، همه والدین آمده بودن، پدر مادر آمده بودن دنبال بچه های خود. بعد ما و مسمم بور شدیم از مکتب، رفتیم طرف خانه خود، طرف کوچه رسالت. اونجا هم در راه که میدیدیم یک رقم مردم بدو داره، وحشت همه جا را دیگه گرفته دیگه. ایجو روز بیان نمیتونستم، چون من قبلا شنیده بودم همچین وضعیت از زبان مادر کلان خود که او دوره اول که طالبان گرفته بود افغانستان، او زمان ها مثل یک قصه خیلی وحشتناک برای من بود. اما زمانی که خود من در چیم خود دیدم، اصلا دیگه مثل یک کابوس بود بریم. خب بالاخره رفتیم خانه، رسیدیم. کلان دیگه گفته که تماس گرفته شد امرای ما که تمام چیزی که در موبایل دارین همه چی را پاک کنین، یعنی از گروه ساره یا از موسیقی خود، چون قسمی که معلوم دار بود که طالبا بر علیه از این فعالیت ها هستن. باز یک احساس خیلی خیلی بد داشتم، یعنی گفتم چی خواهد شد، کجا خواهد شدیم. یعنی فکر میکردم که طالبا میه و ما از خانه ما میگیره، یعنی نابود منه. خیلی خیلی وحشتناک بود اون روز بریم. میشه بگی فامیل کجا بودن و که اونا چی حسی داشتن؟ بدون شک اونا هم وحشت زده بودن، ولی کم از خانواده بگی، از فضای خانواده در روزای بود. من خانه رسیدم، مادرم خانه نبود. باز زودی که زنگ زدم، چون وقتی دکتر داشت طرف شارنو. باز او طرف او زمان آرامی بوده، او خودر چی نشده بود. من زنگ زدم که مادر بیا پس دور بخور که طالبا از طرف نمیدونم گفت از طرف چی آمده، از طرف دشت برچی از امزو طرف بالا آمده بودن. باز زنگ زدم که زود بیا خانه که طالبا آمده کابل هم گرفته. نانیم هم خیلی ترس خورد دیگه. بیادر من در بیرون بود، او هم خانه آمد، فاطمه که در مکتب بودم خانه آمده بود. باز ما هم 4 نفر بودیم در کابل زندگی میکردیم. باز مادر من که در شهر نو بود دیده بود که یعنی عسکرها چی رقم با ناامیدی طرف خانه میدویدن و خیلی شهر به هم ریخته بود. باز مادر من خانه آمد، تقریبا دیگه همونجا در خانه کلا قلف کرده بودیم خدا، که چون بیرون رفتن نمیتونستیم، خیلی وحشت زده شده بودیم. واقعا خاطره خیلی تلخ بود برای خیلی از کسایی که در افغانستان بودن و حتی کسایی که خارج از افغانستان بودن. روز خیلی سخت و دشواری بود و برای همیشه در ذهن همه ما باقی خواهد ماند. خب مریم جان، خودت همچنان شامل یک گروه بزرگی که در معرض خطر بودن و همچنان قرار بود که افغانستان را ترک کنند بودی. میشه در مورد این بگین که چگونه افغانستان را ترک کردین و چگونه به کانادا آمدی؟ با چه چالش‌هایی مواجه شدین در مسیر راه و چقدر سخت بود برای دوری از وطن و جایی که خودت به نحو اونجا مثلا کلان شدی، بزرگ شدی، تحصیل کردی و بعد از اون هم که به کانادا آمدی؟ دقیقا تاریخ 19 آگوست بود که استاد عزیز بنیانگذار لیسه عالی معرفت دم زنگ زد و گفت که مریم جان زود کده ایمیل آدرس، تذکره و معلومات شخصی گروه ساره دم روان کو که اگر یک کار شب ما بتانیم، یعنی 100% امید نداد، اما گفت که اگر بتانیم کمک کنیم که شما از کابل بیرون شوین، چون اون زمان خود استاد عزیز در قطر بود، بیرون شده بود از کابل. بعد من در همه اعضای گروه سا تک زنگ زدم و وضعیت گفتم تذکرای خود روان کنین، ایمیل آدرس، شماره تماس، هر معلومات شخصی که بود. بعد اونا رو در یک فایل جور کردم، در استاد روان کردم و همین تو دیگه ماند، فقط منتظر زنگ استاد بودم. بعد استاد گفت همراه
که پسر استاد عزیز رویش، استاد ابوذر رویش، گفتم راه زو آشنا شو که بعد از او همراه زو زیادتر شد گپ بزنی. بعد ابوذر زنگ زد، همراه ابوذر آشنا شدم، همراه طاهره آشنا شدم و اونا در تلاشی بودن که یک کاری شوه که ما را بتونه برای ما ویزا بگیره و ما از یک طریق از افغانستان بیرون شویم. و خوشبختانه تاریخ 20 یا 21 آگوست بود که یک شو ابوذر زنگ زد که و گفت که خوشبختانه ما تانستیم ویزه کانادا را برای گروه سا بگیریم. و او شو یکی از، یعنی خیلی خوشحال شده بودم ما با این خبر و او شو خوابم نتونستم از خوشحالی زیاد، چون کلا امید خود ما از دست داده بودیم، یعنی گفتیم آینده ما چی خواهد شد. و اولا که تصمیم داشتن فقط دخترها را بیرون کنن، فقط اعضای گروه سا را بیرون کنن، یعنی فامیلشان نبود. بعدن که توانستن ویزا رو بگیرن باز فامیلشان هم شامل کرد، چون خیلی ها زیر سین بودن، نمیتونستن که تنها خو بیرون شن از افغانستان. بعد چون اونا گفته بودن که نگو که ما ویزه کانادا رو گرفتیم تا یکی اصلا تا ما نگفتیم، گفت نگو در فامیلا. باز گفت فقط راه حلی است که شما باید برین مزار، از اونجا یک فلایت مثلا یک طیاره برای شما اختصاص داده شده، بیرون میشین از اونجا. بعد ما در کل فامیلا زنگ زدم، چون یک وضعیتی بود که نمیتونستیم کلی چیزم سیو کنیم. در استاد ما گفت هر چی که داری، هر سند که داری پاک از موبایل خو، نمانده چیزی سند نمان از سفر ما. باز در کل فامیلا زنگ زدم، اونا رو گفتیم که باید بریم مزار، از اونجا امی تو همچین تیاره برای ما هسته. باز امی تو نمیتونستیم که در یک گروپی کلان بریم، باز همگی در گروپای خورد تقسیم شده بودیم. اونا باز بعضیا شب حرکت کرده بودن، بعضیا صبحش، بعضیا دیگه صبحش، چون باید یعنی در گروپای خورد ما رفتیم. بعد رفتیم تاریخ 1 سپتامبر بود که رفتیم طرف مزار دیگه. او یک سفر خیلی وحشتناک، خیلی خطرناک، خیلی پر از چالش های خیلی خیلی وحشتناک داشت، چون ما در عمر خو ما از چی نپوشته بودم، از برقای درازی سیاه. باز او رو پوشیدیم، در جریان راه ما رو پوشیدیم، ماکس زده بودیم، چادر پیش سر کرده بودیم که باش نشناسه، چون یک عالم ویدیو داشتیم در یوتیوب. از کابل رفتیم طرف یک عده بود، طرف شار پروان 3 بود، از اونجا بس بود که طرف مزار مرفتن. باز ما و همراه فامیلی مینا رضوانی یک جای بودیم، چون فامیلا رو در گروپای خورد تقسیم کرده بودیم. و بالاخره اونجا رفتیم تیکید بس گرفتیم و بعد از ظهر 6 حرکت داشتیم. خلاصه حرکت کردیم و در جریان راه با یعنی چک پوینت های طالبان خیلی مواجه شدیم. هر کدامشان میمادن با تفنگای کلان میمادن، سعی میکردن داخل میلی بس تو چی هم امو تفنگچای کلان هم که داشتیم تو گردن خود دیگه، طرف هر کسی هم تو کسی هم که دیگه ما دیگه نصف جان میشدیم، خیلی ترس خورده بودیم. خب بالاخره با 14 ساعت راه بود باز در مزار رسیدیم و اونجا هم هر کس که میرسید در ما زنگ میزد که ما فلانی جای رسیدیم، دنی هتل هستیم. بعضیا خانواده اقارب دورشان بودن اونجا رفتن، بعضیا در هتل بودن. خلاصه ما همراه فامیل مینازنا خانه خاله مینا رفته بودیم در مزار و تقریبا 2 هفته اونجا ماندیم، اما هیچ خبری از چی نبود، از فلایت از مو تیاری که گفته بود که برای شما استا در مزار هیچ خبر از اون نبود. چون زنگم که میزدم در محمد بهروزیان، اون یکی از اعضای نهاد سیمرغ بود، اونا میگفتن مریم جان هیچ خبری نیست، چون اجازه نمیدن که نمیمانن که داخل از تیاره شویم و از مزار بیرون شویم. خب بالاخره 2 هفته همونجا با بی‌سرنوشتی در مزار بودیم و ایسوی از هر طرف زنگ میمادن از فامیلا که چی شد، چی وقت موریم، چی وقت پرواز ماسته. همگی یعنی امیدوار بودن که ما از طریق یعنی پرواز میتونیم بیرون شویم.
اما بعد از 2 هفته خبر دادن در ما نهاد سیمرغ که مو نتانستیم او طیاره رو بگیریم، شما مجبورن پس برین باید کابل، از کابل چی کنین طرف ترخم برین و از سر مرز باید رد شوین. ما برای شما یک گیت پاس تیار کردیم. اگر فقط تنها امید ما اون گیت پاس بود که از طریق همون میتونستیم از ترخم رد شویم. گفت او رم 100% نیست، گفت که فامیلا رو بگو که ریسک داره که دلشان مرن یا نه. خب ریسک خیلی کلان بود، اما کلگی گفته که بدون ازی دیگه چاره نداریم مریم. خب خلاصه باز دوباره همگی پس دیگه تو در گروپای خرد تقسیم بندی شدیم، پس دوباره طرف کابل حرکت کردیم. طرف کابل هم که حرکت کردیم یک وضعیت خیلی وحشتناک بود، چون در ملی بس که بودیم پشت سر ما 2 دانه طالبا در چوکی پشت سر ما شده بودن، ما رفتن طرف کابل. ایسو بعضی دخترها مریض شده بودن، فامیل ما بود، فامیل مینا بود، فامیل مشکان سمیم در یک بس برابر شده بودیم. طرف کابل که ما رفتیم وضعیت خیلی وحشتناک بود، چون اونا زیر چادری خود چادر ماسک کلان پوشیده بودن، یعنی اصلا نمیتونستن نفس بکشن، دونو وضعیت بودن. و من حال ما خیلی خراب شده بود در جریان عراق طرف کابل ما رفتیم، یعنی حال ما خیلی زیاد خراب شده بود. در کابل هم که رسیدیم مرا مستقیم برد در شفاخانه، سیروم تیر کرد. سیروم من نصفه ماند که پس گفت که حرکت کنیم، چون در اونا گفتن که پیش بریم ما ببینیم چی میشه. سیروم نصفه مانده بود، پس رو کشیدیم، پس حرکت کردیم. بعد از اون رفتیم طرف عده، از اونجا یک تاکسی گرفتیم و اونجا هم یک وضعیت خیلی وحشتناک بود. همه موتروانا می آمدن که بیا در تاکسی ما سوار شو و ما بخین تو هول شده بودیم که چیکار کنیم. بالاخره یک تاکسی را سوار شدیم و از اونجا حرکت کردیم که طرف ترخم. موتروانم در جریان راه یک رقم ما ترسانده بود، ما گفت که امی صبح دمو روز صبحش ای رفته بوده یک جنازه بی سر از جریان راه پیدا کرده بوده، که ما دیگه یک رقم میلرزیدم داخل موتر، چون از فامیل دیگه جدا شده بودیم، فقط ما بودیم و خیلی مشکل بود. و ما فقط یک بیادر خود ما همراه ما بود دیگه، مادر ما بود، خواهر ما، یک بیادر خود ما. و در جریان راه که در چی رسیدیم، در سروبی، اونجا طالبان موتر ما رو دور داد. گفت کجا میرین؟ گفتیم که میریم طرف جلال آباد. بعد از اونا گفتن چی کار میرین؟ ما گفتیم برای تداوی مادرم. گفت که چی هست پشت سر؟ ما گفتیم فقط بایکای ماست، جای نمازی دیگه کالای ماست. گفت چی کنیم؟ ما چک میکنیم. ما او زمان یک رقم ترس خورده بودم، بیادر منم پایین کرده بود از تاکسی، خیلی ترس خورده بودم. فکر میکردم اونا بیادر مرمو برای چی کار خواهد شد دیگه، یعنی 1000 رقم فکر میامد سر من. خب بالاخره بایگای ما را چک کرد، من در دیگه آیت الکرسی رو میخوندم، میلرزیدم دیگه، اشکایم دیگه جاری بود، خیلی ترس خورده بودیم. بایگار چک کرد، بس گفت که پس ماندن، گفت برین رفته میتونین. از اونجا که تیر شدم یک نفس راحت کشیدم، خیلی ترس خورده بودم امو زمان. خب بالاخره از او چک پوینت تیر شدیم، رسیدیم در جلال آباد. رسیدیم اونجا پدر مینا یک هتل گرفته بود. حالا او شو که او هتل گرفته بود یک وضعیت خراب دیگه بود، چون وضعیت هتل خیلی خراب بود. اونجا همه مردا بودن، فقط ما 2 فامیل اونجا امو شو بودیم و یک رقم همگی طرف ما نگاه میکردن که دیگه خیلی خیلی چی بود، خیلی وحشتناک بود. اونجا ماندیم امو شو. با صبح ساعت 5 صبح دوباره یک تاکسی گرفتیم، طرف ترخم حرکت کردیم. ترخم تقریبا ساعتای 6 و نیم اونجا رسیدیم. خیلی ناامید بودیم، خیلی یعنی دل شکسته بودیم که چه رقمی گیت پاس به درد ما مخوره نمخوره، چون اولین گروپ ما بودیم. تمام 200 نفره در 3 گروپ تقسیم کرده بودیم، روز اول، روز دوم، روز سوم. روز اول ما بودیم و اولین نفرم ما بودیم که در ترخم رسیده بودیم. خب بالاخره اونجا رسیدیم، در تذکره کاغذی خود کشیدیم و همون گیت پاس هم داشتیم، در چی پرینت کرده بودیم. خود 3 دروازه داشت کلن ترخم، همون که از سرمرز باید تقیم. در دروازه اولی رسیدیم، اونا گفت کجا میرین شما؟ باز ما همون گیت پاس نشان دادیم، تذکره رو نشان دادیم، نامای خود که در گیت پاس بود اونا رو نشان دادیم. گفتیم که ما میخوایم پاکستان بریم برای تداوی.
دیگه چی نمیتونستیم بگیم دیگه. اونا در نظرم اصلا سوادم نداشتن. یکی دیگر به نام احمد بود، گفت بیا اینجا سیکو نامش تطبیق میکنه در تذکره و نامی گت پاس بازوک سیکل. گفت صحیحه. خوازو دروازه اولی خطیر شدیم دیگه، یک نفس راحت تر کشیدیم. رسیدیم در دروازه دومی، اونجا یک دروازه آینی بود. اونجا اونا گت پاس سیکل تذکره مار سیکل خواه میتونین بریم. بالاخره رسیدیم در دروازه که اون طرف مرز پاکستان بود، این طرف افغانستان. اونجا ما را دو لاین جور کرده بود، یک لاین خانما، یک لاین مردا، چون نمیتونستیم یک جای ساچه. اونجا تا 8 صبح استاد بدیم. گفت 8 صبح دروازه چی باز میشه مرز. خب بالاخره ساعت 8 صبح دروازه رو باز کردن و اونجا هم دیگه اصلا مطمئن نبودیم که ما را میمانه که اون طرف مرز بریم یا نه. بالاخره نوبت ما رسیدک. اونجا بچه ها پیش رفته بودن، بیادر من همراه بیادر مینا مهدی پیش رفته بودن. اونا باز گیت پاس نشان دادن که افرادی که در اون طرف بودن اونا پاکستانی بودن. اونا مو فهمیدن که ما ماریم کانادا. باز نامای ما را داشتن کلن در یک لیست. بعد دیدن گفته کجای بقیه فامیل. اونا باز بیادر مرا صدا کرد چون من اردو مو فهمیدم. بس رفتم اون طرف گپ زدم امرایشان که این قضیه این طرف مطالبا ایس اونا میگه کانادا میرین. ما هیچ گفته نمیتونم که بگو میره نگم، چون این طرف طالبا حساد بود. خیلی ترس خورده بودیم. خب بالاخره انگار چی کردیم؟ گفتیم ماریم. باز اونا نام ما داشتن، گفت میتونین برین رد شوین. از چی؟ باز مادر خوینا رو صدا کردم، بایگاه پشتی ما بود، او را گرفتیم. خب بالاخره تیر شدیم. اون زمان که از مرز تیر شدیم یک رقم خوشحال بودم. یعنی از یک طرف خوشحال بودم که از دست چی نجات یافتیم. من درک میکنم شرایط خیلی سختی میباشه برای همگی، ولی خوب است اون حس خوشحالی همیشه میباشه که شما وقتی به یک جای امن میرسین، به یک جای میرسین که دیگه مطمئن هستین که میتونین از این به بعد یک آغاز نو داشته باشین، یک مسیر نه تازه. باز افسوس بری بود که وطن خدا آدم ترک مونه. باز همگی خیلی خوشحال بود. بالاخره از سر مرز تیر شدیم و اونجا باید فرما رو پر میکردیم برای اعضای فامیل و که دخولی میزد برای مرز پاکستان. اونجا بودیم با وجود که یک روز پیش من مریض بودم، حال ما وضعیت من خراب بود. از بس که خوشحال بودم من 8 صبح که پیش چی استاد بودم، پیش از او دروازه‌گی همو ارسیگک بود اونجا، اونا فرمار پر میکرد. از 8 صبح که استاد بودم تا 5 شب هر کس که می آمد فرمایشان پر میکردیم. اونجا میدادیم، دخولی میزدن در سر مورقا. باز این طرف مرز باز نهاد سیمور هماهنگ کرده بودن، بس روان کرده بودن برای ما. باز هر کس که تکمیل میشد کارهای دفتریشون اونا رو باز در بسا راهنمایی میکردیم. یعنی اون روز خیلی خوشحال بودم. اصلا خستگی خدا نفهمیدم. از 5 صبح تا از 8 صبح تا 5 بعد از ظهر تو سر یک پای استاد بودیم، فرما رو پر میکردیم، روان میکردیم مردم. خب بالاخره موفقانه گروه اول ما از سر مرز سیر شدیم و رفتیم طرف اسلام آباد. اونجا یک هاستل گرفته بود برای ما، کلا یک هاستل مکمل برای ما گرفته بودن. رسیدیم و تمام جزئیات راه را، تمام وضعیتی که داشتیم، مثلا سر مرز چی سوال مونه، چی انجام باید بدیم، اونا رو برای گروپ های بعدی گفتم که در روز دوم و سوم میداد. یعنی از بس که نوشته میکردم، یعنی شخص مثلا سه کار نمیکرد. اما بازم دیگه در قصهش نبودم زیاد چی میکردم که باش که گروپ یعنی برشان بیان اینجا در پاکستان. خب بالاخره اونا موافقانه امی راهایی که ما گفتیم اونام تیر کردن امو راه ها را، از سر مرز تیر شدن، امادن در اسلام آباد و تقریبا مدت 1 ماه در اونجا در اسلام آباد ماندیم. اونجا هم چالش های خود داشت. یعنی پاکستانی ها شنیده بودن که ما طرف کانادا ماریم یا طرف آمریکا. اونا هر چیز 2 برابر چارت میکردن و یعنی خلاصه چی میکردن که پول بیشتر از ما بگیرن. یعنی بعد اونجا ماندیم تقریبا 1 ماه و بالاخره بایومتریک شدیم و
اما مدیکال اینا هم تمام در اینجا شد، در کشور کانادا. بایومتریک و تست کرونا اونجا شده بود. بالاخره باز تاریخ 15 ماه اکتبر 2021 ما پرواز خود داشتیم به طرف کانادا. خیلی عمالی مکتر خیلی پیچفانی بود و من خیلی خیلی خوشحال هستم شخصا به یک شما تانستیم تا اینجا بیاییم. واقعا قابل افتخار از شجاعت و شهامتی که در این مسیر خودتان از خود به خرج دادین تا ای که هم خودتان و هم دیگه اعضای گروه موسیقی سارا تا اینجا همراهی کردین و یاری رسانیدین. واقعا کار خیلی خیلی عالی بود و نیاز به تقدیر داره. من خیلی خوشحال هستم از اینکه میبینم دختران افغانستان اینقدر شجاع هستن و اینقدر شهامت دارن که نه تنها خودشان، فامیل خودشان، بلکه دیگران هم میتونن کمک کنن و یک دستیاری برشان باشن. خیلی خیلی ممنون. مریم جان، خودت در چنین سنی که بودی و مطمئنا خب بیش از او تجربه مشابهی را نداشتی و مثلا رهبری یک گروه بزرگی از مهاجرین در همچون شرایط دشوار که خودتان هم تازه مهاجر شدین در یک کشور نو، واقعا خیلی کار سختی است در یک گروهی که عضوش زن است، مرد و کوچک و بزرگ همه شاملش میشدن. آیا اعضای گروه هم همکاری لازم را همراه خود داشتن؟ اگر نداشتن چگونه و اگر داشتن چگونه؟ چه چالش‌هایی را با اعضای گروه بیشتر مواجه میشدین در اونجا؟ در او مدت یک ماه چالش های خود داشت در اسلام آباد، چون کنترل ای گروهی خیلی کلان، خیلی یک مسئولیت خیلی سنگینی داشت برای من و در کنار از او چون من اردو بلد بودم و ترجمانی مسئولیت دیگه بود که باید من انجام میدادم برای فامیلا. مثلا بعضیا بازار میرفتن، بعضیا مخصوصا در بخش پر کردن فرم. بعضی وقتا ناامید از این میشدم که بعضی مردا یعنی همونطور که در جامعه از مو هست که یعنی دختران نباید رهبری رو در دست خود بگیره، بعضی موقع که به احترامی میشد دم خیلی یعنی دل من شکسته میشد که من این همه زحمت میکشم اما در نتیجه چی میشنم و چی میبینم از مردم. خیلی ممنون مریم جان. واقعا من درک میکنم شرایط خیلی سخت میباشه، خصوصا جایی که شما باید یک گروه را رهبری کنین، بعضی ها زبان نفهمن، کارهای اداری طبعا مشکلات خودش داره و جامعه به نحوی نمیخوایم بگویم کاملا ولی تا یک حدی مبسالاری که ما در افغانستان داریم شرایط خیلی میتونه سخت‌تر بسازه. مریم جان و دوستا اگر موافق باشین بریم سمت یک وقفه خیلی کوتاه و بعد از چند ثانیه دوباره برمیگردیم. دوستان عزیز، به ادامه برنامه ما خیلی خوش آمدین. شما میتونین به خاطر دانستن در مورد هرستوری، فعالیت‌های ما و همچنان روایات زندگی دختران دیگری همچون مریم به وبسایت ما مراجعه کنید. مریم جان، شما هم خیلی خوش آمدین. تشکر سهر جان. خب مریم جان، بریم سمت ای که رفتن به یک سرزمین جدید و همچنان مواجه شدن با فرهنگ، زبان و یک محیط نو و همچنان آغاز یک زندگی جدید مثلا از صفر میتونه که هم یک فرصت استثنایی باشه و هم یک چالش بزرگ باشه در این حال. برای ما میشه از تجربه نخستین روزهای زندگیتان در کانادا بگین و دقیقاً با چه چالش‌هایی مواجه شدین؟ چه احساس داشتین وقتی اولین بار به کانادا آمدین؟ چه فکرهایی در ذهنتان خطور میکرد؟ ما زمانی که رسیده بودیم در فرودگاه از طرف مردم شهر ساسکاتون و همچنان از طرف نهاد سیمرغ جستن و جنیفر آمده بودن که از ما استقبال کنن از گروپ ما و همگی خیلی خوشحال بودن. نه تنها اونا آمده بودن، یعنی از شهر ساسکاتون خیلی کسایی که اصلا نمیشناختیم آمده بودن به استقبال ما. گل آورده بودن، گودیگکای خورد آورده بودن، کارت نوشته کرده بودن برای ما که ویلکم تو کانادا. یک لحظه خیلی شیرین بود، خیلی شیرین بود. و یکی که مردم کشور کانادا خیلی مهربانن. مثلا فرهنگ ها خیلی مختلفه نسبت به افغانستان و کانادا. اینجا که آمدیم مردم، یعنی زمانی که ما مثلا در بیرون باشیم یک کانادایی که همراه یک کانادایی که روبرو شویم، هرچند که او را نشناسیم اونا میگن های، لبخند میزنن که یک برخورد خیلی خوش برای از ما بود در کشور کانادا.
و همچنان چالش های خودم داشته، چون ما همه چی را باید از صفر شروع کردیم. و در افغانستان مثلا خانه داشتیم، تمام چی وسایل خانه تمام چی داشتیم، اما اینچه که آمدیم باید همه چی رو باید از صفر شروع کردیم. و باز اینجا یک خوبی داره که زمانی که به حیث مهاجر اینجا بیایید خیلی کمک مونه برید، یعنی دولت پول میده که وسایل خانه بگیری، یعنی پول میده برای کرای خانه، یعنی او قدر پول میده که میتونی یعنی زندگی کنی، زندگی خودت دوباره آغاز کنی. و ما هم از دوباره زندگی خود اینجا آغاز کردیم، یک آپارتمان خانه گرفته بودیم و همه چی را کم کم دوباره پس خریدیم، پس جور کردیم. یعنی همه خیلی خوشحال بودن که حداقل یک آینده خیلی روشنی داره، خصوصا بخش جوانا که مستقیما در مکاتب راه یافتن. اصلا یعنی مشکل نبود که مثلا کدام امتحانی بزرگی نداشت که مثلا تو دهی سنف بودی نه تو پایینتر برو، نه اصلا دمو سنفی که بود خارمه در افغانستان دمو سنفی جمع گرفتن و زبانشان چقدر کوشش کردن که زبان یاد بگیرن. نه تنها برای قشر جوانا، یعنی مادر ما چقدر کمک شد که انگلیسی یاد بگیره. طریق دیگه مردم ها می آمدن گیفت کارت می آوردن برای ما که خوش آمدی به کانادا، خوش آمدی به شهر ما، و دلداری می دادن که یعنی خیره که کشورتان اینطوری شد، ما هستیم، شوی کشور خودتان است، از مهاجرین است، یعنی احساس بیگانگی نکنین. وسایل خانه می آوردن برای ما، از هر چی، از هر طریق کمک میکردن. فقط یگانه چالش که من روبرو شدم، رزومی خود جور کرده بودم، سیوی خود خو این طرف اینجا خو نمیشه مستقیم کار خود از دفتر شروع کنی، چون اونجا که من در دفتر کار میکردم نمیتونستم اینجا مستقیم در دفتر را بیام. خو رفتم رزومی خود این طرف دادم. خو اینجا چون سمینارهای مختلف برای ما گرفته میشد که باید از چه طریق کار خود شروع کنی، باز ما اولین کار خود از یک کافی شاپی مشهور کانادا به نام تیم هارتون از اونجا شروع کردم. و اونجا خیلی کم اذیت شدم، چون در افغانستان که بود ما فقط چای سبز و چای سیاه داشتیم، اما اینجا در تیم هارتون که من نو کی وظیفه گرفته بودم، نوشیدنی های مختلف، مثلا یعنی آیس تی و آیس کاب و اسموتیز و این چیزای مختلف بود که باید ناماش رو من یاد میگرفتم در روی کامپیوتر، اونا رو من چرخم مادر بگیرم از مردم، چرخم پولش چرخم پس بدم، چون اصلا یاد نداشتم که کرنسی کانادا رو چون اینجا سنت هم داره. افغانستان فقط از یک روپیه شروع میشد، اینجا از 25 سنت و مثلا 50 سنت اینا داشت. یعنی مطمئن نبودم که چرخم من پس بدم برای مشتریا. یکم سخت بود اما یاد گرفتم، چون همکارای من که بود کوشش میکردن که من یاد بگیرم. باز مدت 9 ماه دمو کافی شاپ ما کار کردم. بعد ما رزومی خود بردم در دفتری که مهاجرین کمک مونم به نام ساسکاتون اوپن دور سوسایتی، و اونجا اونا رزومی مرا که دیدن و فعالیتایی که در افغانستان کرده بودم دیدن و مصاحبه گرفتن از من. باز اونجا ما کارایی که کرده بودم و همراه جوانا ذکر کردم. و در سال 2022 بود ماه جون مرا در بخش به حیث یوت پروگرام کوردینیتور چی کردن، وظیفه دادن که فعلا هم اونجا کار منم و کار ما معمولا همراه جوانا است، مخصوصا همراه مهاجرین، جوانایی که تازه میان در شهر ساسکاتون. و ما برنامه‌های مختلفی مثل برنامه آببازی، مثل برنامه دویش، اسکیت بورد، مثل برنامه باسکتبال، والیبال، امی که اونا یک برنامه میگیریم که جوانای مهاجر که تازه میان همراه جوانای کانادایی در یک برنامه باشن و آشنا شون، جرأت بگیرن و دوست پیدا کنن. خیلی عالی مریم جان، خیلی خوشحال شدم از اینکه دوباره میتونین با تیم جوانان کار کنین. خودتون هم یک نیروی جوان هستین و جوانا به هم انرژی مثبت انتقال میدن. میشه در مورد یکی از برنامه‌های دلخواه خودتان بگین شما برگزار میکنین برای جوانان، خصوصا جوانان افغانستان که اونجا هستن؟ کدام برنامه رو خودتان خیلی دوست دارین و ازش انرژی میگیرین بیشتر؟ ما سال پیش یک برنامه جور کرده بودیم به نام افغان گرلز اسکیتبورد تیم که در اونجا شفیقه رضایی که در تیم دوم ما از طریق نهاد سیمرغ آمده بودن به ساسکاتون، او در افغانستان که بود در
نهاد اسکیتستان اونجا کوچ بوده و دخترای افغان اونجا اسکیت بورد یاد میداده. او زمانی که اینجا آمد علاقه خود خیلی در اسکیت بورد زیاد نشان داد و این باعث شد که ما کلا یک برنامه اختصاصی برای دخترای افغان درست کنیم و از یک نهاد دیگه اونا حمایت کردن که اسکیت بورد برای دخترای افغان به صورت رایگان بدن که اونا یاد بگیرن. بازی برنامه را همو سال پیش تشکیل دادیم که فعلا هم جریان داره و یکی از برنامه خیلی موفقیت آمیز است فعلا در ساسکاتون اوپن دور سوسایتی. خیلی عالی، خیلی خوب، خوشحال شدم. خب پس مریم جان، از روی کمک دور شویم بریم دوباره سمت سا و موسیقی. اگر موافق باشین بریم یکی از اجراهای بزرگ گروه سا که در شهر ساسکاتون بودن دوباره با هم ببینیم و بعد برمیگردیم کمی بیشتر روی اجرا صحبت میکنیم. حتما. خیلی هم زیبا و عالی. مریم جان میشه اگر کمی در مورد این اجرا بر ما بگیم و همچنان کوتاه اگر در مورد این بگیم برای کسانی که فکر میکنن مثلا با سقوط کابل فعالیت‌های گروه سا همچنان به گونه کامل شاید متوقف شده باشه، این شاید یک خبر خیلی دلگرم کننده و خوبی باشه که گروه سا دوباره به کارش در کانادا ادامه میده. میشه اسم گفتم کوتاه در مورد فعالیت‌های گروه سا در کانادا بر ما بگیم؟ زمانی که در افغانستان بودیم و افغانستان سقوط کرد ما کاملا امید خود عزیز داده بودیم، یعنی من فکر میکردم من دیگه هیچ وقت سر استیج نمارم و اجرا نخواهیم داشت، همچین تصوری داشتم. اما زمانی که کانادا آمدیم و اولین اجرای ما در سال 2022 در روز کانادا دی بود که در کنار دریا اجرا داشتیم و او اولین اجرای ما بعد از سقوط طالبان در کشور کانادا بود که یک اجرای خیلی عالی بود و ما دعوت ماسته که مخاطبین ما که یعنی فامیلای افغانی که افغانی بودن اونا اشک میریختن از دست خوشحالی و همچنان مردم کانادا یک رقم با شوق و علاقه گوش میدن در اجرای چون کشور کانادا یک کشور مثلا مردم از هر جای دنیا است و فرهنگ یک چی خیلی مهم اینجا حساب میشه در کانادا و مردم خیلی با شوق علاقه گوش میدن، رقص میکردن، چک چک میزدن و او اجرا هیچ وقت فراموش من نمیشه. متاسفانه ویدیو ندارم از او لحظه، اما عکس دارم چرا که یک اجرای خیلی خوب بود و از اون زمان ما فعالیت‌های خود دوباره آغاز کردیم که فعلا یکی از گروه‌های مشهوری اینجا در شهر ساسکاتون هستیم و اولین گروه افغانی در شهر و در ولایت هستیم ما. و در مورد از این اجرا که پلی کردیم این در برنامه یوت شوکیس بود که دخترها اونجا اجرا داشتن و مخاطبین خیلی زیاد بود، تئاتر پر بود از مردم و همگی تشویق میکردن، همگی خیلی خوش کرده بودن. قبل از اینکه ما آهنگای خود اجرا مونیم، چون آهنگ ما در زبان دری خود ما است و قبل از او برای مخاطبین چون بیشتریایشان کانادایی هستن، افغانی هم هستن، باز ما قبل موگیم معنای از این آهنگ چیه که چون معنا اصلی پیام میرسانه به اونا و این آهنگ هم که در مورد دختران است و در مورد توانمندی، قدرت و یعنی جرأت دختران نشان میده، زیبایی دختران را نشان میده. این قبل از موگیم برای از اونا و اونام خیلی خوشمنن و اجرایشان خیلی عالی بود دمی و شب.
خیلی زیبا، خیلی عالی، خیلی هم خوشحال شدم از موضوع. میشه همچنان به علاوه ای رو بگیم که به علاوه گروه موسیقی سا مصروف چه کارهای دیگه هستین در کانادا؟ آیا تحصیل میکنین؟ آیا کار میکنین؟ در مورد کارتان که گفتین میشه یک کمی در مورد تحصیلاتتان هم بگین که آیا هنوزم درس میخوانین و یا تنها کار میکنین؟ من در افغانستان که بودم سال آخری دانشگاه بودم در رشته اداره آموزشی. اما اینجا که آمدم درس خود تانوس شروع نکردم. فقط فعلا کار مونم اینجا و شکر خدا اینجا یک اولی خریدیم و زمانی که تازم که آمده بودم یک موتر خریدیم. در قصد تحصیل دارم، چرا نه. بس فعلا مصروف یعنی یالی را که خریدیم فعلا مصروف کار هستم که مرگج ازی خانه که پیشه و باز تحصیل خودم به زودی انشالله آغاز منم دوباره. خیلی عالی، خیلی هم خوشحال شدم. تبریک باشه براتون. پس میشه از خانه گفتین، از کار گفتین، میشه در مورد هم بگین در شهری که زندگی میکنین چقدر از افغانا زندگی میکنن و آیا ای که شما مثلا زمینه تجلیل از فرهنگ و رسم رسومتان هم در آنجا دارین؟ آیا امکان داره؟ اگر امکان داره تا چه حد و حدودی؟ ما زمانی که اینجا آمده بودیم تقریبا 200 فامیل اینجا بودن قبل از ما که کسایی بودن که یعنی 15 سال 20 سال پیش آمده بودن اینجا در شهر. بعد ما که آمدیم 200 نفر و 200 نفر دیگه بعد از ما آمدن گروپ بعدی نهاد سیمرغ. فعلا فکر کنم تقریبا 1500 نفر باشیم در این شهر. باز برنامه محفلی و محلی هم داریم اینجا. دو نهاد از طرف افغان هست. یکی از افغانایی که قدیم بودن اینجا اونا نهاد دارن و یک نهادی که کسایی که تازه آمدن نهاد جور کردن. فعالیت های خودم دارن هر دو نهاد و برنامه مثلا ایدی، برنامه شبی یلدا، برنامه محرمی و برنامه مختلف هم میگیرن اینجا که همونجا باز میتونیم که افغانای دیگر هم ببینیم و دید بازدید میشه. و در کناری از این کارا من خودم یک برنامه رادیویی را پیش میبرم به نام کابل جان که روزای شنبه است. هر شنبه ساعت 9 تا 10 صبح است. بعد اونجا مورم آهنگای افغانستان پلی منم، به زبان دری گپ میزنم چون او رادیوی فرهنگی است. هر کس می از کشور خود یعنی میوزیک پلی مونه و دیگه در مورد کشور خود گپ میزنه، در زبان خود گپ میزنه و مخاطبینشان هم کانادایی هستن هم از کشور خودشان هستن. و من هر زمانی که من در اونجا مورم در مور رادیو و موسیقی که از افغانستان پلی مونم یعنی مرا مبره در کابل، یعنی خود حس مونم در کابل. خیلی یک حس زیبایی است چون از زمانی که از کابل دور شدم یاد و خاطراش خیلی در یاد من میاد و اونجا که مورم خاطرات من تازه میشه. آهنگایی که قبلا در اونجا گوش میکردم اینجا پلی مونم و بعضی وقتا افغانیایی که مثلا سن رانندگی هست اونا گوش میکنن وای میگه آهنگی افغانی از یک رادیوی کانادایی پخش میشه، خیلی خوشحال میشن. خیلی زیبا، خیلی خوشحال شدم. واقعا جالب است. متاسفانه من در ونکوور زندگی میکنم و ما در ونکوور همچین چیزی تا جایی که من اطلاع دارم نداریم. اگر داریم هم خیلی محدود است. ولی خوشحال هستم از اینکه میبینم افغانای ما که در ساسکاتون زندگی میکنن فعالیت های خود دارن، خصوصا برنامه رادیویی که شما اشاره کردین خیلی هم جالب، خیلی زیبا. از افغانستان یاد کردیم، از آهنگای افغانستان یاد کردیم. از 0 تا 100 چقدر دلتنگ افغانستان شدیم؟ به صورت مشخص اگر بگین دلتنگ چی؟ ما بیشتر دلتنگ اول خود دلتنگ مزار پدر خود شدیم و خاطراتی که از مکتب معرفت داشتم، خاطراتی که همراه همسنفی خو در مکتب معرفت داشتم. بعد از او در دانشگاه که رفتم، دانشگاه کابل چه خمه دوست داشتم و بعضی وقتا روزای جمعه میشد معمولا همراه فامیل خود ما رفتیم طرفای پل سرخ. اونجا یک رستوران بود به نام کیچن، یک بریانی خیلی مزه‌دار داشت. همچنان یک رستوران به نام شاهین کباب خیلی خوشمزه بود. پشت غذای افغانستان خیلی زیاد دیخ شدیم، خصوصا امی چیزایی که در غذایی که در رستوران می‌خوردیم و دیگه پشت فامیل خود یعنی خالای خود زیاد دیخ شدیم. دخترای خالای خود، بچهای کاکای من اونجا هستن. یاد خب
خامخا می خود دیگه دوری از وطن یک درد خیلی چی است، سنگینی است. واقعا سخت است، واقعا سنگین است. خیلی خوشحال شدم از که اینجا هستین، ولی طبعا درد دوری از وطن، درد دوری از خانه، وطن هرچی نباشه خانه است، خانه اصلی همه ما هست و درد دوری و نداشتنش، حداقل زندگی نکردن در وطن سخت است بر همه ما، کسایی که مهاجر شدن. به عنوان آخرین سوال، پیام خود و دخترانی که مجبور به مهاجرت از افغانستان میشن چه هست؟ چه پیشنهادی داری باشن و چه پیامی داری باشن؟ پیام من این است که هیچ وقت امید خود از دست ندن، هرچند یعنی مشکلات زیادی میاد در زندگی آدم، دل آدم زیاد یعنی میشکنه، امید خود از دست ندن، دوباره آغاز کنن، از صفر آغاز کنن، هرچند هم که هیچی نداشته باشن باید دوباره آغاز کنیم از یک جایی و مطمئنم که در یک جایی میرسن، چون با تلاش و کوشش هیچ کس نیست که نرسه در جایی. و من زمانی که در کانادا آمدم خیلی تلاش کردم، یعنی از تا جایی که در یاد است، تا از روزی که آمدیم تلاش زیاد کردیم، یعنی از خاطر لایسنس خو، از خاطر خانه گرفتن، از خاطر کار، از خاطر مثلا یک کاری بزرگ دیگه که در کشور کانادایی است که من فرزند بزرگ فامیل بودم و تمام مسئولیت خانه سر از من بود. مثلا نامه که می جواب نامه رو بدی، مثلا از طرف مکتب خارم که هر چی میشه باید پاسخگو باشم، یا دکتر مثلا اپایمنت های مختلف دکتر است باید هماهنگی کنم. یک کار خیلی بزرگی است که یعنی خیلی سر ما فشار میه، اما نباید امید خود از دست بدادم، یعنی تلاش بیشتر کنه و مطمئنم که ثمرش خیلی خوبیه. جهان سپاس. مریم عزیز، یک جهان سپاس از که دعوت ما را قبول کردین و مهمان برنامه ما شدین. واقعا افتخار بزرگی بود صحبت کردن با شما و من و همچنان تیم ما برای شما موفقیت، شادی و سلامتی فراوان آرزو میکنیم. خیلی خیلی ممنون و خیلی خیلی خوش آمدین به برنامه ما. تشکر یک جهان از شما که مرا در این برنامه زیبای خود دعوت کردین و من خیلی خوشحالم که اولین مهمان برنامه شما هستم و خیلی مشتاق هستم که مهمانای بعدی رو ببینم و مصاحبتان همراه دیگه افراد بشنوم. تشکر خیلی زیاد از اینکه من دعوت کردید برنامه. سپاس از شما مریم جان و سپاس از بیننده ها و دنبال کننده های عزیز که بیننده و شنونده اولین قسمت نکسس تاک بودن. اگر شما هم همچنان میخواین که مهمان برنامه ما باشین، پس با ایمیل آدرس ما تماس بگیرین. ما همچنان منتظر پیشنهادات، نظریات و انتقادات شما در مورد برنامه خود میباشیم. تا برنامه دیگه، بدرود.